سلام دوستان عزیز و همراهان همیشگی کانال هلس پلاس. کانال ما جاییه که به بررسی موضوعات مختلف مربوط به سلامتی و بهزیستی میپردازیم. ما امروز میخوایم درباره یک موضوع بسیار مهم صحبت بکنیم که میتونه تأثیرات بزرگی رو روی زندگی افراد داشته باشه. اختلال کم توجهی بیش فعالی یا همون ADHD. ADHD یکی از اختلالات رایج عصبی رشدیه که بسیاری از افراد به ویژه کودکان با اون درگیر هستند. شاید شما یا یکی از عزیزانتون با این اختلال کمی آشنایی داشته باشید یا حتی خودتون با چالش‌های ناشی از اون روبرو باشید. اختلال کم توجهی بیش فعالی تنها به معنای بیش فعالی و مشکلات تمرکز نیستش، بلکه مجموعی از رفتارها و علائم پیچیده‌ایه که میتونه روی جوانب مختلف زندگی افراد تأثیر بذاره. اگه هنوزم ویدیو منو لایک نکردی، همین الان لایک کن، اون دکمه سابسکرایب هم بزن، اون زنگوله رو هم فعال کن تا از ویدیوهای جدید ما در حوزه سلامت باخبر بشیم. در این ویدیو قصد داریم به شما کمک بکنیم تا با راه‌های مدیریت و کنترل ADHD آشنا بشیم. هدف ما اینه که با استفاده از جدیدترین مقاله‌ها و تحقیقات معتبر راهکارهای کاربردی و مؤثری رو به شما ارائه بدیم که بتونید به راحتی در زندگی روزمره خودتون استفاده بکنید. پس اگه به دنبال راه‌هایی برای بهبود کیفیت زندگی با ADHD هستین، این ویدیو ما رو از دست ندین و با ما همراه باشین. بیایید نگاه دقیق تری به علائم و تشخیص بیش فعالی یا ADHD بندازیم. به طور کلی به 3 دسته تقسیم میشن: کم توجهی، قابلیت بیش فعالی و تکانشگری و یا ترکیبی از کم توجهی و بیش فعالی هستش. هر کدوم از اینها علائم خاص خودشون رو دارن. ADHD با قابلیت کم توجهی معمولاً افراد مبتلا در توجه و تمرکز مشکل دارن. به راحتی حواسشون پرت میشه، نمیتونن روی کارهای خودشون متمرکز بشن. فراموشکار هستن، به طور مکرر چیزایی رو فراموش میکنن یا وسایل خودشون رو گم میکنن. پایان ندادن به کاراشون، بسیار از کارها و پروژه‌هایی که شروع میکنن ناتمام باقی میمونه، یعنی قادر به تموم کردن اونها نیستن. برای مثال فکر کنید ما یک دانش آموز دبیرستانی رو داریم به اسم سارا. همیشه وسایل مدرسه‌ش رو گم میکنه، نمیتونه تکالیف خودش رو به موقع تموم بکنه، حتی گاهی اوقات فراموش میکنه که تکالیف خودش رو به مدرسه بیاره، با اینکه تکالیف رو انجام داده، که نمونه هایی از قابلیت کم توجهی یا تمرکز کم در ADHD هستش. ADHD با قابلیت بیش فعالی و تکانشگری. افرادی که به این نوع ADHD مبتلا هستن نمیتونن به مدت طولانی یه جا بشینن، همیشه در حال حرکت هستن، نمیتونن صبر بکنن، کارهای خودشون رو اغلب بدون فکر انجام میدن، بدون توقف صحبت میکنن، به سختی میتونن نوبت صحبت کردن رو رعایت بکنن. مثالی که میتونیم بیاریم، فکر کنید علی یک کودک 7 ساله هستش، همیشه در کلاس در حال حرکته، نمیتونه روی صندلی خودش بشینه و مدام صحبت میکنه و پاسخ سوالاتش رو بدون اینکه دست خودش رو بالا ببره و اجازه بگیره بلند بلند میگه. ADHD ترکیبی چی هستش؟ افرادی که به این نوع ADHD مبتلا هستن ترکیبی از هر دوتا علائم کم توجهی و بیش فعالی تکانشگری رو دارن. مثلا رضا یک نوجوانی که هم مشکل تمرکز داره هم بیش فعالی. اون نه تنها نمیتونه روی درسای خودش متمرکز بشه، بلکه همیشه در حال حرکت و بازی هستش و به سختی میتونه یه جا آروم بشینه. گاهی اوقات این افراد با افرادی که هوش جنبشی حرکتی دارن اشتباه گرفته میشه.
کارهایی که افراد ADHD از نوع بیش فعالی انجام میدن هدف نداره، یعنی کارهای بی هدفی رو انجام میده، گاهی اوقات باعث آسیب زدن به خودش میشه. چطور ADHD رو تشخیص بدیم؟ تشخیص ADHD یک فرایند چند مرحله‌ایه که شامل جمع‌آوری اطلاعات از منابع مختلف و انجام ارزیابی‌های جامع هستش که معمولاً توسط روانپزشکان، روانشناسان بالینی یا پزشکان متخصص کودکان انجام میشه. اولین و اصلی ترین مرحله تشخیص ADHD. تشخیص ADHD جمع‌آوری تاریخچه بالینی اساسی ترین مرحلهش هستش که باید یک تاریخچه کامل از بیمار رو به دست بیاریم. این تاریخچه شامل اطلاعات مربوط به رشد اولیه کودک، الگوهای خواب، رفتارهای اجتماعی و تحصیلی و هر نوع سابقه خانوادگی از اختلالات روانیه. مرحله بعدی مصاحبه بالینی هستش. مصاحبه با کودک و والدین اون یکی از مراحل مهم تشخیصه. در این مصاحبه ها پزشک به بررسی رفتارهای کودک در محیط‌های مختلفی مثل خونه، مدرسه و تعاملات اجتماعی میپردازه. پزشک همچنین از والدین و معلمان کودک میخواد که پرسشنامه‌های استانداردی رو پر کنن تا میزان و شدت علائم کودک ارزیابی بشه. مرحله بعدی مشاهده مستقیم هستش. پزشک ممکنه کودک رو در محیط‌های مختلف مشاهده کنه تا رفتارهای اون رو ارزیابی بکنه. این مشاهده ها به پزشک کمک میکنه تا متوجه بشه که رفتارهای کودک با معیارهای تشخیصی ADHD مطابقت داره یا نه. ارزیابی‌های روانسنجی. بعضی از پزشکا از آزمون‌های روانسنجی برای ارزیابی دقیق‌تر استفاده می‌کنند که شامل تست‌های توجه، حافظه‌کاری و عملکرد اجرایی هستش. نتیجه این آزمون‌ها به تشخیص ADHD کمک بسیار زیادی می‌کنه. مدیریت ADHD یک رویکرد چند جانبه هستش که شامل داروها، رفتارهای درمانی یا همون درمانهای رفتاری، حمایت‌های آموزشی. در مرحله اول داروهای محرک مثل میتیلفیندات و آمفیتامین ها از موثرترین روش‌های درمانی برای ADHD. این داروها با افزایش سطح دوپامین در مغز به بهبود توجه و کاهش رفتارهای تکانشی و بیش فعالی کمک میکنه. داروهای غیر محرک هم بسیار مؤثر هستند و در عین حال عوارض جانبی کمتری دارند. درمانهای رفتاری هم نقش مهمی در مدیریت ADHD دارند. این درمانها شامل تکنیک‌هایی مانند تقویت مثبت، مدیریت زمان و آموزش مهارت‌های اجتماعی. این روش‌ها به کودکان کمک می‌کنه تا رفتارهای خودشون رو بهبود ببخشن و عملکرد تحصیل و اجتماعی بهتری داشته باشن. آموزش والدین و معلمان. آموزش والدین و معلمان در مورد نحوه برخورد با کودکان مبتلا به ADHD میتونه تفاوت چشمگیری ایجاد بکنه. برنامه آموزشی برای والدین و معلمان شامل تکنیک‌های مدیریت رفتار، استفاده از تقویت مثبت و ساختاردهی محیط هستش. روش‌های ترکیبی از داروها و درمان‌های رفتاری هستش. نقش فناوری‌های نوین مثل تحریک مغناطیسی جمجمه‌ای به عنوان روش‌های جدید و امیدبخش برای مدیریت ADHD هستند. تحریک مغناطیسی جمجمه‌ای به عنوان یک روش غیر تهاجمی برای تحریک نواحی خاصی از مغز مورد بررسی قرار گرفته و نتایج اولیه نشون داده که میتونه به کاهش علائم ADHD کمک بکنه. تغذیه و مکمل‌ها مثل امگا 3 و ویتامین ها هم میتونن به بهبود علائم ADHD کمک بکنن. اگه چه شواهد قوی در این زمینه محدوده، بعضی از مطالعات نشون دادن که رژیم‌های غذایی کم‌قند و استفاده از مکمل‌های غذایی میتونه به کاهش علائم کمک بکنه. در نهایت مدیریت ADHD نیازمند یک رویکرد جامع و چند جانبه است. ترکیبی از داروها،
درمان‌های رفتاری و روش‌های نوین میتونه به بهبود کیفیت افراد مبتلا به اختلال کمک بکنه. با تشخیص صحیح و مدیریت مناسب، بسیاری از کودکان و بزرگسالان مبتلا به ADHD میتونن زندگی موفق و پرباری داشته باشن. فقط فراموش نکنیم که تشخیص صحیح و زود هنگام کلید اصلی مدیریت موفق این اختلاله. همچنین حمایت، درک والدین و معلمان و محیط اطراف نقش بسیار مهمی در بهبود کیفیت زندگی افراد مبتلا به ADHD داره. هر فردی علائم منحصر به فردی رو داره و ممکنه نیاز به ترکیب متفاوتی از این روش‌های درمانی داشته باشه تا به بهترین نتیجه دست پیدا بکنه. از شما متشکرم که تا پایان این ویدیو با ما همراه بودید. اگه سوالی دارید یا تجربه‌ای دارید که میخواید به اشتراک بذارید، حتما در قسمت نظرات برای ما بنویسین. اگر از این ویدیو لذت بردین، با دوستان و خانواده خودتون به اشتراک بذارین. مواظب سلامتی خودتون و اطرافیانتون باشین. خدا نگهدار همه شما.